خبرگزاری فارس امروز گزارش داد مهدی کروبی گفت که وی محمود احمدی نژاد را به عنوان رئیس جمهور کشور به رسمیت می‌شناسد. کروبی پس از انتخابات با استناد به بی‌نظمی‌ها در انتخابات از به رسمیت شناختن احمدی نژاد به عنوان رئیس جمهور منتخب ایران امتناع کرده بود. کروبی در پاسخ به اینکه آیا احمدی نژاد را به عنوان رئیس جمهور منتخب و قانونی کشور به رسمیت می‌شناسد گفت: بنده اشکالات خود را همچنان وارد می دانم، اما در خصوص سوال شما باید بگویم بله، رئیس جمهور را نیز به رسمیت می شناسم. حسین کروبی، پسر مهدی کروبی، این اظهارات را که در خبرگزاری فارس نقل شده است تایید کرد. حسین کروبی در گفتگو با خبرگزاری فرانسه به نقل از پدرش گفت: من هنوز عقیده دارم که انتخابات ناسالم بود و در آن تقلب گسترده‌ای صورت گرفت، اما چون رهبر تایید کرد معتقدم که وی رئیس دولت است، یعنی او رئیس جمهور است. هشتمین کنگره حزب مردم سالاری امروز با حضور تعدادی از اصلاح طلبان برگزار شد. در این کنگره که با پیام آیت الله بیات زنجانی آغاز شد، وی تنها راه حل اصلاح وضع کنونی کشور را نهی از منکر صاحبان قدرت خواند و گفت آزادی‌های مشروع سیاسی همانقدر اهمیت دارند که آزادی‌های مشروع فرهنگی مهم هستند و هیچ یک جای دیگری را نمی‌گیرد. مصطفی کواکبیان، دبیر کل حزب مردم سالاری، نیز در این کنگره حذف اصلاح طلبی و اصلاح طلبان از صحنه سیاسی ایران را نشدنی خواند و گفت که برخی افراد در این راه نباید بیهوده تلاش کنند. وی همچنین از محدود شدن فعالیت‌های احزاب در ایران نیز انتقاد کرد و گفت تنها راه بازسازی اعتماد عمومی بازگشت به همه اصول قانون اساسی است، نه فقط بخشی از آن. وی با اشاره به این که بسیاری از اصولگرایان هم در سخنان خود پذیرفتند که مشکلات وجود دارند گفت آقایانی که میگویند میانجیگری توطئه است باید بدانند که اگر قرار باشد این طور نگاه کنیم، اولین توطئه‌گران با این نگاه مراجع هستند، چرا که اول از همه این بزرگواران نظیر حضرت آیت الله جوادی آملی مسئله میانجیگری را مطرح کردند. مجید انصاری، عضو شورای مرکزی مجمع روحانیون مبارز، نیز در این کنگره با انتقاد از عملکرد دولت احمدی نژاد گفت مهرورزی شعار دولت نهم بود، ولی متاسفانه طی چند دهه گذشته در قبل و بعد از انقلاب کینه و نفرتی که امروز بر اساس سیاست‌ها و تبلیغات نادرست در جامعه به وجود آمده بی سابقه است. وی از بکار بردن عبارت برانداز برای معترضین نیز انتقاد کرد و گفت کسانی که در جمهوری اسلامی باید بیش از دیگران حرمت نگه می داشتند اکنون بیشتر تیشه به ریشه می زنند. انصاری افزود آنها اصرار دارند که مدام یک گروه را بمباران کنند و وقتی هم که کسی آخ گفت بگویند برانداز هستند. من اینجا عرض می کنم که براندازی عبارت از این است که ما کرامت، فضایل اخلاقی و حقوق مردم را نادیده بگیریم. حزب اعتماد ملی دیروز با انتشار بیانیه‌ای اعلام کرد برگزاری انتخابات آزاد یا صدور مجوز برای تجمع مخالفان دولت مشخص خواهد کرد که چه کسانی در خواب به سر می‌برند. این بیانیه واکنشی است به مطلب روز یکشنبه کیهان که با عنوان رکورد بیشترین زمان خواب توسط کروبی شکسته شد به چاپ رسید. مهدی کروبی هفته گذشته در دیدار با خانواده علیرضا بهشتی، رئیس ستاد موسوی، گفته بود برای اولین بار بعد از انقلاب پل ارتباطی من با سیستم برای حل مشکل زندانیان قطع است. روزنامه کیهان در واکنش به این اظهارات دبیر کل حزب اعتماد ملی نوشت کروبی ظاهراً از یاد برده ارتباط با سیستم و امکان رایزنی مربوط به دوره‌ای بود که تبدیل به بلندگوی بی اختیار دستگاه‌های جاسوسی اسرائیل و آمریکا و انگلیس نشده بود. ظاهراً وی 7-8 ماه خواب بوده و تازه بیدار شده و فهمیده چه خبط بزرگی کرده است. در بیانیه حزب اعتماد ملی تاکید شده است که اگر به مخالفان دولت اجازه تجمع داده شود، آنها کسانی که خواب هستند را بیدار خواهند کرد. در این بیانیه خطاب به مسئولین روزنامه کیهان آمده است آن کسانی خوابند و هنوز بیدار نشدند که جمعیت 3 میلیونی مردم را در 25 خرداد ندیدند و سکوت با معنای آنها را نشنیدند.